سلام دوستان، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید تا بریم سراغ قسمت سوم گل رز. برای ساقه اصلی کارم من تصمیم گرفتم که اول سنگ متری سایز 4 رو بچسبونم و بعد کنارش یه دوخت تزئینی داشته باشم. ببینید دوستان، وقتی سنگ متری ما انقدر ظریف سایز 4 و 6 بسیار سنگ متری ظریفی هست، ما باید مقدار بسیار کمی چسب روی کار بزنیم. کار قراره دوخت بخوره. هدف ما از زدن چسب فقط اینه که به صورت موقت این سنگ رو روی لباسمون فیکس بکنیم، همین. بنابراین بسیار با ظرافت و کم چسب میزنیم تمام اون خطی که قراره سنگ متری روش کار بکنیم. بعد اینکه سنگ متری رو روی کارمونم گذاشتیم، اینجا هم از نزدیک براتون فیلم گرفتم. ببینید چقدر من دارم کم چسب میزنم. حتما انحنای کار رو با ناخونمون با دستمون درست میکنیم که دقیقا روی خط باشه سنگمون و حالت کج و کلگی اصلا نداشته باشه. تمام روی خط ساقه اصلیمو من میام نگی متری میچسبونم. به این ترتیبم کامل صافش میکنم. خب بعد اینکه چسبونیم، کاملا اجازه دادیم که این چسب خشک بشه، میایم دوختشون انجام میدیم. اول باید خود سنگ متری رو بدوزیم روی کار، بعد بیایم اون دوخت تزئینی کنارش رو بزنیم. من از سجاف لباسم نخ و سوزن رو آوردم بیرون، به این ترتیب شروع به دوخت میکنم. دقت کنید، از بند اول میدوزم، نخ رو میکشم کنار و بهتره که با دست نگه دارید که این نخ از بین اون بند سنگ متری اصلا خارج نشه. به این ترتیب از قسمت راست کارم میام بیرون. این بهترین روش دوخت سنگ متری هست. ببینید از اینجا که نخ اومده بیرون به سمت چپ میکشیم، دقیقا بیفته بین این بند و تکون نباید بخوره. دقت کنید، اینا همه باعث میشه که در نهایت خروجی کار شما خیلی تمیز و شکیل باشه. از قسمت راست سنگ متری هم به فاصله 2-3 تا نگین سوزنم رو خارج میکنم. به این ترتیب تمام طول مسیر رو دوختش رو انجام میدم و میریم سراغ مرحله بعد. حالا برای اون دوخت تزئینی که گفتم میخوام کنار این سنگ متری بزنم، به این ترتیب عمل میکنم. با یه فاصله کمی نخو میارم بیرون، یه دونه پولک میندازم، 4 تا ملیل شکسته. چون ساقه اصلی میخوام یه مقدار ضخامت داشته باشه و تناسب داشته باشه با این گل رز من که خیلی بزرگه، میام به این ترتیب یه دوخت تزئینی کنارش میزنم. شما میتونید حالا اگه از سنگ متری سایز بزرگتر هم استفاده کنید، میتونید فقط برای ساقه همون سنگ متری رو بدوزید و کنارش دوختی نزنید. به این ترتیب فاصله ها دقت کنید دوستان. میکشونم میارمش کاملا کنار سنگ متریم و از لب به لب آخرین متریال سوزن رو میبرم داخل و به صورت اوریب خارج میکنم. دوباره همون ترکیب متریال رو میندازم و سر تا سر ساقم این دوخت رو انجام میدم. شما میتونید از نخ قرقره مشکی معمولی هم استفاده کنید، مخصوصا روی لباس مشکی دوخت با نخ مشکی بیشتر توصیه میشه. دقت کنید، من هر یه دونه دوختی که انجام میدم حتما با انگشتم دوختم رو مرتب میکنم، کشش نخم رو کنترل میکنم که یه موقع متریال شل نباشه روی لباسم. دوستان، من روی کارم چند تا شاخه کوچیک داشتم که میخواستم برگامو به این صورت سرشون نصب کنم. برای دوخت این قسمت ها اومدم به این ترتیب عمل کردم که به حالت جناقی با ملیل شکسته و پولک کار انجام دادم که یه تناسبی هم با اون ساقه اصلیم داشته باشه. یکی چپ یکی راست دوختش رو انجام دادم. خیلی دوخت ساده. یه توجه کنید، از سر شاخه سوزنم رو خارج میکنم و یه ترکیب متریال میندازم داخل نخم. اولم یک کوک زدم محض اطمینان، یه دونه پولک انداختم و یه تعداد ملیل شکسته. تا آخرم با همین تعداد ملیل شکسته کارم رو ادامه میدم. مماس با آخرین متریالم میرم داخل کار روی خطم و به این صورت با یه فاصله کمی میام بیرون. یه دونه باید سمت راست بدوزم. به این ترتیب ببینید اندازه میزنم، مماس با متریال آخرم میرم داخل کار از سمت روبرو و یک کم پایین تر از این یکی که دوختم سوزن رو خارج میکنم. به همین صورت به شکل پلکانی هر دوختی که انجام میدم، یکی راست یکی چپ و البته یک کم پایین تر دوختم رو میزنم و ادامه میدم تا برسم به ساقه اصلی.
دوخت بسیار ساده‌ایه و جلوه بصری خیلی زیبایی هم داره. حتی به عنوان شاخه‌های اضافه اگه توی طرحتون میخواید داشته باشید میتونید این دوخت رو بزنید. هم پرکننده هست، هم دوخت سبکی هست، هم خیلی سریع پیش میره با توجه به فاصله هایی که داره. شما این دوخت رو با هر متریالی که خواستید میتونید انجام بدید. به جای ملیل شکسته میتونید حتی از منجاق استفاده بکنید. به این ترتیب پلکانی کارو میرسونید به ساقه اصلیمون و بعد از اینکه تمام ساقه ها دوختش انجام شد، به این ترتیب اپلیکه ها را قراره توی این قسمت ها کار بزنیم. در نهایت کار ما همچین نمایی خواهد داشت. یه نکته میخوام اینجا بهتون بگم که نخ چطور پشت کار به راحتی گره بزنید. دو دور میچرخونید دور سوزن، دست رو میذارید روش و گره رو میندازید انتهای نخ. برای اینکه نختون پشت کار آویزون نباشه یه تکنیکی هست. میاید توی اون قسمتی که دوخت زدید به این ترتیب از چند تا از تار و پود پارچه همینقدر ظریف سوزن رو عبور میدید که اینجا نخ اضافه ما یکم گیر کنه به لباسمون. بعد میایم از بیخش نخ رو میچینیم. اینجوری دیگه پشت کارمون اصلا نخ آویزون نداریم. وقتی دوختتون اصولی باشه ببینید پشت کارم همینقدر تمیز میشه دوستان. کاری که تکله هستن آستایی ندارن باید همینقدر تمیز باشن. خب بریم سراغ نصب اپلیکه های برگ و گل روی کارمون. دوستان ببینید برای نصب اپلیکه ها هم میتونیم در ابتدا اونها رو با چسب جواهر دوزی که فقط چند قطره پشت کار میزنیم فیکس بکنیم، اجازه بدیم خشک بشه روی کارمون که موقع دوخت تکون نخوره. هم اینکه میتونیم از روش فیکس با سوزن هم استفاده کنید. برای چسب کاریش پشت کار ببینید قسمت مرکز به این صورت پراکنده و فقط در حد چند قطره چسب ما میزنیم و دقیقاً توی همون محلی که میخوایم اونها رو بدوزیم قرار میدیم، بهش زمان میدیم چند دقیقه کاملا خشک بشه. برای کار با سوزن هم برای اپلیکه هایی که البته برجسته نیستن بهتره با سوزن تگر میتونید فیکس کنید که تکون نخوره و بتونید دوختشون رو بزنید. شما هر تیکه از اپلیکه ها رو که میخواستید دوختش رو بزنید همون موقع حالا یا با چسب فیکسش کنید یا با سوزن و شروع کنید به دوخت اپلیکه های مختلفتون. توی کارهایی که طرحمون به صورت اپلیکه دوخته میشه دو تا نکته رو باید خیلی رعایت کنید. یکی برش دور کار هست که اصلا مشخص نشه که این قطعه اپلیکه شده روی کار و یکی نحوه دوختتون هست که کاملا باید از لبه باشه، به هیچ عنوان دور کار چین و چروک و کیس نیفته که معلوم نباشه که اینا بعداً اومده روی کار دوخته شده. رعایت کردن این دوتا نکته توی کار نهایی شما خیلی موثره. پشت کارم که میبینید چون تکلا هست ناچارن دوخت من دیده میشه. البته در ادامه من یه سری نکته رو بهتون میگم که میتونید اونطوری بدوزید که دوخت کمتری دیده بشه. ببینید مهمترین نکته اینه که شما لب به لب کار بتونید دوختتون رو بزنید و کار رو تو دستتون جوری نگه دارید و کشش نختون در حدی باشه که به هیچ عنوان اطراف کارتون هیچ چین و چروکی نیفته. تو اینجا من وسط کار رو هم حتما چند تا کوک میزنم که دیگه کار من بلند نشه. حالا عملی هم دوختش رو بهتون نشون میدم. برای گل من که یه مقدار خب سنگینه، متریالش کریستال بوده سنگینه، دور کار رو اول کوکش رو میزنم، بعد به صورت دایره وار میام شروع میکنم بین کارم هم کوک میزنم، یعنی قسمت های میانی و مرکزی کارم هم کوک میزنم حسابی تا این کاملا درگیر لباس هم بشه و دیگه شل نباشه روی لباسم. برای دوختش هم من از نخ همرنگ لباس هم استفاده کردم که پشت کارم هم نسبتا تمیزتر باشه. ببینید من این برگ و چسبش رو زده بودم و خوش شده کاملا. شروع میکنم از یه قسمتش لباس خیلی خوب و صاف توی دستم نگه میدارم بدون کشش بیش از حد. سوزن از کارم خارج میکنم و سعی میکنم نخم از روی کار پیدا نباشه. حالا اینجا اپلیکه من خیلی شلوغه و رنگش تیره است، خب دوختش راحت تر. سعی میکنم از نزدیکترین جا به لبه دور برگم دوختمو انجام بدم. فاصله دوختم بین نیم سانت تا 1 سانت باشه و تا جای ممکن جوری دوخت میزنم که نخ من بیفته زیر متریالم. مثلا اینجا لبه برگ من که پولک کار کردم میام سوزن و از زیر پولک ها خارج میکنم و دوباره از زیر پولک ها میرم تو که نخ من تا جای ممکن دیده نشه.
به همین ترتیب ابتدا باید دور تا دور لبه کار رو من بدوزم. بعد از اون میام قسمت‌های میانی کارم، هر جا که احساس کردم نیاز هست بازم اونجا رو کوک میزنم پشت کارم که به این ترتیب داره پیش میره. حواستون باشه نخ پشت کار جمع نشه، گره نخوره و علاوه بر این که از روی کار نخی پیدا نیست، سعی میکنیم تمیز باشه. پشت کارم باید حواسمون باشه که کارمون تمیز و منظم پیش بره. دیگه توی این قسمت نکته خاصی نداره به غیر همین که گفتم. ببینید پولک رو مثلا میزنم بالا، سوزن رو سعی میکنم ببرم از قسمت زیر پولک رد کنم. اگه تسلط داشته باشید به این روش دوخت بزنید و هر بار سوزن و پشت کار نفرستید، کارتون سریعتر هم پیش میره. از روی کار به فاصله 2 میل سوزن رو میبرید جلوتر در میارید. همونطور که گفتم دور کار، مرکز کار و یک کم لابلای این دوختای برگم رو باید من دوخت بزنم. بریم سراغ دوخت زدن گلمون. من اینجا اومدم لبه های گلم رو ببینید همونطور که بهتون دارم نشون میدم دور تا دور کامل کوک زدم. فاصله کوکا رو هم که میتونید ببینید. کوک اطراف معمولا ریزتره، کوک میانی کارمون فاصله هاش از پشت کارمون بیشتره. ببینید روی کار که اومدم میخوام برم پایین، به فاصله 1-2 میل من فقط میرم جلوتر و سوزن رو میبرم پشت کار. اما از پشت کار که میخوام بیام بالا فاصله بیشتره، چون دیگه نیاز نیست ما مرکز کارمون رو خیلی بخوایم کوکای فشرده و نزدیک هم بزنیم. اینجا هم چون گل من قرمز نخمشیه سعی میکنم که نخم هم فاصله کوک روش کم باشه، همین که بندازمش زیر کریستال های تیره که دیگه اصلا دیده نشه نخمشیه من. دوستان الان توجه کنید، من که دارم مرکز کار رو میدوزم پشت کار ببینید فاصله کوکای من خیلی زیاده. نخ به فاصله 2 سانت 3 سانت اینجوری آزاد میمونه. اگه بخواید نخا به این صورت پشت کار دیده نشه، میتونید سوزن رو به این صورت ببرید جلوتر، فقط لایه پارچه رو بگیرید و از اونجایی که نخ اومده بیرون بیایید روی کار به فاصله 1-2 میل و همین ترتیبی که توی تصویر میبینید یه دونه کوک بزنید، سوزن رو بفرستید پشت کار. خب دوباره اینجا ما باید کار رو برگردونیم. مثلا میخوام انقدر جلوتر کوکمو بزنم، سوزن رو میرسونم به این منطقه و خب وقتی کار برمیگردونم با دستم حس میکنم دیگه نخ کجاست، از همونجا میام بالا یه کوک میزنم. اگه حالا تایمش رو دارید میخواید کارتون خیلی تمیزتر باشه، از این تکنیک برای مخفی کردن نختون توی پشت کارتون استفاده کنید. اینجوری نخ کمتری پشت کار دیده میشه. برای قسمتایی که فاصله کوکتون زیاده ولی حتما این کار رو انجام بدید. خب دوخت گلم به اتمام رسید. میام پشت کار برای قطع کردن نخم اول 1-2 تا کوک میزنم، بعد به این ترتیب گره نخم رو میزنم، کامل میکشم گره بیفته انتهای نخ و سعی میکنم 2 تا گره رو هم بزنم. بعد برای اینکه نخم آویزون نباشه میرم بین اپلیکه و پارچه اینجوری چند تا کوک میزنم میام جلو و حالا توی این قسمت نخم رو میچینم. اینطوری دیگه ما نخ آویزون هم نداریم. آموزشمون به اتمام رسید دوستان. امیدوارم این آموزش هم براتون مفید باشه، حسابی ازش استفاده کنید، با خلاقیت و هنر خودتون طرحهای بی‌نظیری رو بدوزید.